فاتی باسکز به یامال گفته که این چه طرز درخواستیه. راستم میگه یامال یه ذره ارتباط اجتماعی یاد بگیر. آدم چیت کردم میخواد یکی رو دعوت کنه 3 روز استوریا رو لایک میکنه، بعد 2 تا قلب میفرسته، 2 تا آتیش میفرسته، یعنی آماده جنگ باش، یه مانا باشی، بانو نمیدونم سلام خوبی، یه چیزی یهو با من به ایتالیا بیا که نشد حرف که آخه. حالا با همه این تفاصیل رفته ایشونو، اصلا بحث چیز دیگه ایه. خلاصشو بگم گفته تو اصلا بگو کجایی، من پرواز اختصاصی میفرستم تو رو بیاره به جزیره خصوصی در ایتالیا. ایشون هم رفته در مصاحبه، ولی گفته که ما اونجا حتی یه تلویزیون ندیدیم. الله وکیلی رفته بود تلویزیون ببینیم. کیو دنبالش پرواز اختصاصی میفرستن که بیا با هم تلویزیون ببینیم. ما نگو که توقع داشتید جزیره اختصاصی در ایتالیا بشینید مثلا مختار ببینید، نمیدونم چی پخش میکنه تلویزیون ایتالیا، هر چی. در بخش دیگه از مصاحبه هم که احتمالاً از روی حسادت بوده، گفته که نیکی نیکول یامال رو دوست نداره به خاطر شهرتش باهاشه، ولی یامال اون رو دوست داره. تو رو سننه یامال راضی، نیکی نیکول راضی. متاسفم برای شما که ناراضی.